انسان با پول خودش گناه بخره برای خودش؟ چرا با پول خودش انسان آینده خودش را برباد بده؟ چرا با پول خودش انسان غضب خدا برای خودش سزاوار بکنه؟ چرا؟ این راه درستی نیست. بعضی افراد وقتی بهشون تذکر داده میشه، به آنها گفته میشه که صرف جویی داشته باشید، اسراف نکنید، ولخرجی نکنید، در مراسم عقد یک پذیرایی، در مراسم عروسی یک پذیرایی، هفتمین روز یک پذیرایی، نیازی نیست. خیلی ها با شیرینی دادن کافیه، با شیرینی دادن کافیه. خیلی ها نمیتوانند. 3-4 جا مراسم الان رسم شده برای خیلی جاها، 3-4 جا مراسمه برای یک ازدواج. این کار نکنید. وقتی به آنها گفته میشه بهشون برمیخوره، فکر میکنن که از روی غرض خدایی نکرده کسی به آنها میگه، در حالی که این از روی دلسوزیه. حیفه که شما ثروتتون، پولتون، سرمایه‌تون به جای این که برای ساخت خانه‌تون، برای تأمین لوازم خانه‌تون، برای آینده‌تون سرمایه گذاری بکنید، برای شغلتون، کار کاسبی خودتون توسعه بدهید، میدان فعالیت خودتون وسعت بدهید، دست عده بیشتری به کار بدهید، شما برای سرمایه‌تون را در این راه‌های اسراف و ولخرجی و رقابت‌های ناسالم خدای نکرده از بین ببرید. بعضی افراد وقتی بهشون گفته میشه، به قول این ابلهی، به قول شاعر بزرگمون میگه زر چو ابله را همی آید به کف، می کند اسراف و می سازد تلف. انسان های ابله وقتی زر به دستشون برسه، وقتی یک ثروتی به دستشون رسید، اسراف میکنه و تلف میکنه. نشنود از دوست ابله پند را. انسان های ابله پند و نصیحت دیگر نمیشنوند، توجه نمیکنند، گوششون بدهکار نیست، به فکر خودشون کار میکنند. نشنود از دوست ابله پند را، از جهالت بگسلد پیوند را. از روی جهالت پیوند دوستی را هم از بین میبره. اون کسی که از روی دوستی با او سخن میگوید فکر میکنه دشمن اوست، با او دشمنی میکنه. عبرتی گیر از زمانه ای جوان. از زمانه عبرت بگیرید شما جوان ها. نشیب و فراز داره زندگی، برد و باخت داره. آینده کسی نمیفهمه چگونه باشه، وضعیت کسی نمیدونه به چه صورتی انجام بگیره. امروز بحران اقتصادی خیلی جدی است، فشار مالی بر گرده خانواده ها خیلی جدی است، کسب و کار از رونق افتاده، درآمدها کم شده. همه اینها باید درس باشه. فردا ممکنه بدتر از این باشه، گرانی ممکنه سر به فلک بکشه، کسی نمیدونه آینده چه خواهد بود.